بسم الله الرحمن الرحیم. امروز درباره اینکریمنت و دیکریمنت میخوانیم. اینکریمنت به این معنی که زیاد میکند و دیکریمنت به این معنی که کم میکند و سیمبل هایش برای دیکریمنت منفی منفی و برای اینکریمنت مثبت می باشد. اندازه زیاد کردن و یا کم کردن فقط یک می باشد. یا اگر یک بار ما اینکریمنت استفاده کردیم پس یک بار یک اضافه می شود و اگر یک بار دیکریمنت کردیم پس یک از آن کاسته می شود. ما در کل 4 حالت داریم: پری اینکریمنت، پوست اینکریمنت. اول یک را اضافه می کند و بعداً مساوی به آن عدد قرار می دهد و یا هم اول مساوی قرار می دهد به یک عدد بعداً اینکریمنت می کند، یک را زیاد می کند. و همچنان پری دیکریمنت و پوست دیکریمنت. پری دیکریمنت به این معنی که یک را کم می کند بعداً مساوی قرار می دهد و در پوست دیکریمنت اول مساوی قرار می دهد بعداً یک را کم می کند. اینکریمنت و دیکریمنت در بسیاری اوقات و یا هم مخصوص در لوپس استفاده می شود تا ما یک قیمت را زیاد کرده بریم و یا هم کم کرده بریم تا به یک نتیجه برسیم. بریم به IDE و مثال های آن را کار کنیم. بعد از ساختن فایل شروع می کنیم با هش include و standard input output stdio.h و از سنیپت مین استفاده می کنیم. برای فعلا چیزهای اضافی را دور می کنیم تا کود برای ما مشکل تر نباشد. پس قبل از اینکه ما اینکریمنت دیکریمنت را استفاده کنیم باید ما دو وریبل را معرفی کنیم که num1 مساوی می باشد به 5 و همچنان num2 نم به معنی نمبر num2 مساوی به 10 و یک وریبل دیگه به اسم ریزالت. بعد از اختتامیه ما نوشته می کنیم ریزالت مساوی می شود به num1 اینکریمنت پوست. حالا ما می خواهیم که ریزالت و num1 را پرینت کنیم تا بفهمیم قیمت های آنها چند می باشد. پس پرینت می کنیم the result is percentage. تا ما قیمت ریزالت را نوشته کنیم ریزالت و قیمت ریزالت را برای ما پرینت کند. و همچنان ما میخوایم قیمت num1 را پرینت کنم. اینجا نوشته میکنم num1 و اینجا نوشته میکنم the value of num1 is هرچی قیمت داشت. بعد از این ما کنترل اس میکنیم و کد خود را رن میکنیم و بعد از اضافه کردن \n دوباره رن میکنیم. اینجا ما میبینیم قیمت ریزالت 5 است و قیمت num1 6 آمده. چرا؟ چون اول ریزالت مساوی به همین که num1 شد پس برای ما پرینت کرد و خود num1 چی کرد؟
نم1 گرفت یک تا اینکریمنت کرد. بازم تکرار میکنم، قیمت ریزالت همین که مساوی شد به نم1 گفت نم1 یک وریبل است. وریبل است پیدایش کرد و مساوی به همان قیمتش گرفت و برای ما دایرکت پرینت کرد. و خود نم1 وقتی پروسس شد، خود نم1 چی کرد؟ اینکریمنت کرد. پست، چون پست اینکریمنت بود، پس اینکریمنت کرد. از 5 به کجا رفت؟ به 6. در اینجا برای ما پرینت کرد. ای بود پست اینکریمنت. و حالا برای پری اینکریمنت میخوانیم که پری اینکریمنت چی میکند. برای پری اینکریمنت ما از نم2 استفاده میکنیم، از وریبل نم2 تا واضح تر باشد. پس بعد از کنترل اس ما پرینت میکنیم و یا هم رن میکنیم، میبینیم که هر دو 11 و 11 است. چرا 11 است؟ چرا در پست اینکریمنت ریزالت ما زیاد نشده بود؟ ایرا خب ما فهمیدیم. و حالا چرا اینجا زیاد شد ایرا ما میفهمیم. حالی ریزالت چی کرد؟ اول گرفت خواند پری اینکریمنت را، فهمید که باید هرچی باشد ما یک را اضافه کنیم با آن. بعد که فهمید نم2 از قیمت نم2 را، IDE هم همراه ما کمک میکنه. میبینیم که نم2 گرفتیم، پس میرود به نم2 و دید قیمت آن دا بود. گرفت دا را 11 ساخت. 11 ساخت و مساوی قرار داد به ریزالت. پس اینجا برای ما 11 پرینت کرد. و خود نم2 چون پری اینکریمنت است، چی پری اینکریمنت باشد چی پست اینکریمنت باشد، یک را زیاد میکند. برای ما 11 پرینت کرد. چون دا بود برای ما 11 ساخت و اینجا پرینت کرد. حالا نوشته میکنیم درباره دیکریمنت، پری دیکریمنت و پست دیکریمنت. دیکریمنت و بازم دیکریمنت، پست و دیکریمنت. بجای پلاس پلاس ما از ماینس ماینس استفاده میکنیم، چون پست است باید بعدن باشه و اینجا باید از پری استفاده شود. دیگه چیزهایش درست است. و یک چیز دیگه که ما از بیک این استفاده کنیم تا کمی مسافه باشد. خب اینجا میخوانیم چون قیمت نم1 ما در بالا 6 شده بود. میبینیم که قیمت نم1 ما 6 است. بس برای همین در دیکریمنت اول چی کرد؟ 6 بود. پس ریزالت مساوی به نم قرار گرفت و چون 6 بود برای ما دایرکت 6 را پرینت کرد. و بعدا نم1 چی شد؟ یک تا کاسته شد، یک عدد از آن کاسته شد و برای ما هرچی عدد که بود پرینت کرد. پس که از 6 یک کاسته شود 5 می آید. برای ما نم1 5 گرفت. و همچنان برای ریزالت چون ما در بالا قیمت را 11 ساخته بودیم، اینجا میبینیم نم2 را ما 11 ساخته بودیم، برای همین حالا ما دا و دا گرفتیم. چرا دا گرفتیم؟ ما اول هر چی عددی باشد ما فهمیدیم که باید یک از آن کاسته شود و بعدا مساوی به نم2 قرار دادیم. چون 11 بود آن را دا ساخت و اینجا برای ما پرینت کرد. ما میبینیم که دا گرفت. و همچنان چی دیکریمنت، پری دیکریمنت باشه یا چی پست دیکریمنت باشه، هر دوش چی میکنه؟ یک کاسته میشود. پس برای ما نم2 چی قرار گرفت؟ دا. از 11 به دا پایین آمد. این بود درس امروزی. تا درس بعدی، خدا نگهدار.